تو این ویدیو بچه قراره در مورد خود آپشن صحبت بکنیم. یه خیلی سریع توضیح در موردش بدیم که چه گزینه‌هایی داره و بعضی از گزینه‌هاش رو در موردش صحبت بکنیم. اما مهمترین بخش این ویدیو خود مبحث پریویو فیچرز هستش که یکی از گزینه‌های جذابیه که روی نسخه دسکتاپ معمولی وجود داره، روی نسخه RS وجود نداره. چرا؟ چون اونجا فیچرها و ویژگی‌ها به مرور زمان بهش اضافه میشه و شما نمیتونید اون فیچر ویژگی‌ها رو خودتون تیک بزنید یا داشته باشید یا نداشته باشید. بخشی که خود دسکتاپ معمولی داره خیلی راحت‌تر میشه این کارو باهاش انجام داد. ولی خب ما چون هدفمون و تارگت اصلیمون دسکتاپ معمولی هست، اینجا در موردش کامل توضیح میدیم. برای رفتن به این بخش شما از گزینه فایل استفاده میکنید، بخش آپشن اند ستینگز رو میزنید. بچه‌ها وقتی نرم افزار رو باز میکنید یه استارتر پیج بهت میده، بلانک ریپورت رو لطفا بزنید. از اون بخش هم میتونید استفاده بکنید، یعنی بخش استارتر پیج که شما تشریف ببرید. بذارید من یه بار دیگه نرم افزار رو باز بکنم. وقتی نرم افزار رو باز میکنید بچه با این چنین صفحه روبرو میشید. این صفحه استارتر پیج ما. نمیخوایم تو این صفحه صحبت کنیم چون تو ویدیو قبلی کامل در موردش توضیح دادیم. اینجا گزینه آپشن اند ستینگز داره که گزینه آپشن رو میزنیم، یه کادری باز میشه، ما رو منتقل میکنه به بخش ویژوالایزیشن. خب در مورد دیتا لود هست، تایپ دیتکشن، بک‌گراند دیتا و بقیه مواردی که وجود داره، از جمله مثل دیتا کش منیجمنت آپشن ها که میتونید تغییرات توش اعمال بکنید. Q&A کش آپشن رو داره. پاور کوئری ادیتور داره، بخش پاور کوئری، لیاوت، دیتا ایمپورت، دیتا پریویو ها هستن، پارامترز هست، فرمولا وار هست، فرمولا هست کلا هست که خود ام هستش، دایرکت کوئری برای صفحه، آر بخشی که شما میتونید با آر کد بنویسید، پایتون با پایتون آناکوندا 3 به بالا، سکیوریتی بخش امنیتیشه که بچه حتما مپ انفیل مپ ویژوال رو تیکش رو بزنید کامل. بخش پرایویسی داره، خب اون بخش امنیتی پرایویسی که داره. ریجنال ستینگز داره که در مورد خود لنگویج، آپدیت ها شما از آپدیت خود نرم افزارم رو از خود مایکروسافت استور گرفتم دیگه، برای من غیر فعاله. یوزیج دیتا هستش که بهت کمک میکنه که اگر مشکلی باگی وجود داشته باشه واسه پاور بی ای ارسال بشه. خود دیاگنوستیک هست و خب این بهت خیلی کمک میکنه که بتونی ای بی آ بی ها رو انجام بدی. بخش پریویو فیچرز هستش بچه‌ها که با همدیگه دونه بدونه از اول میریم این موردا رو چک میکنیم. بخش اولش استفاده و ارتباط با بخش اسنوفلک هستش که برای اتصال پایگاه دادای اسنوفلک ارائه میشه. بخش نقشه ها هستش. خب این نقشه ها هم خودش مبحثیه که شما میتونید ازش استفاده بکنید. شیپ مپ ویژوال اسپانیش لنگویج برای پشتیبانی از زبان اسپانی در Q&A. بخش پشتیبانی پرسش و پاسخ پایگاه داده آنالیتیک سرویس ها هستن که امکان تعاملی و پرسش پاسخ و مستقیم با پایگاه داده رو به صورت زنده برات فراهم میکنه. وارد کردن معیارهای گزارشی که بخش خود import your metric into your reportش هستش که بهتون کمک میکنه که بتونید این ویژگی اجازه وارد کردن معیارهای تعریف شده در گزارش ها رو بهتون میده که میتونید ازش استفاده بکنید. اتصال به مدل سماتیک خارجی Connect to External Semantic Model Share with me، اونایی که با من شیر شدن و من میتونم از مدل سماتیکشون استفاده بکنم، اون کاربرایی که به اشتراک گذاشتن. بعد مدرن ویژوال تول تیپ هستش که خب اون بخشیه که خیلی حالت تول تیپه، میتونید ازش استفاده بکنید. اسپارک لاین ها هستن که اون خطوط متریک ویژوال هستش که امکان ویژوال های جدید رو که معیارها رو نمایش میده. بخش فیلد پارامتر هست که خب به فیلد پارامتر کمک میکنه که بتونی یک پارامترهای فیلدی قرار بدی. در موردش حتما صحبت میکنه. آن آبجکت اینتراکشن هستش که تعاملی تر میکنه پاور بی ایتون رو
و خیلی میتونید باهاش ارتباط بگیرید. نمای زیباتری داره، ساده تر شده. Save to set the sensitivity label on exported PDF داره. خب اون sensitivity رو ما اینجا دسترسی بهش نداریم، ما غیر فعاله. Save to drive OneDrive and SharePoint. خب اینم که به صورت مستقیم ذخیره میکنه روی OneDrive و SharePoint. بخشیه که شما میتونید دیالوگ ها رو به اشتراک بذارید، خیلی پیشرفته تر. خب زیر مجموعش هم داره. پاور بی پروژکت که پی بی آی پی خیلی دقیق تر میتونه فایلاتون رو سیو بکنه و داشته باشید. بخشیه که لایو ادیت آف پاور بی آی سمتیک مدل این دایرکت لک مود. شما این بخشیه که بچه‌ها شما به صورت خود زنده میتونید با حالت، یعنی اون حالت لایوی، میتونید ویرایش کنید مدل های دایرکت لینکتون رو به صورت زنده و لحظه‌ای. خب پایینش هم دوباره همین موضوع وجود داره و شما میتونید ذخیره سازی کنید دیتا لینک رو برای ایجاد مدل های جدید، کرییت سمتیک مدل. بخش نیو کارت ها هستن که خب یه نیو کارت ویژوال داره، نیو باتن اسلایسر ویژوال داره، تکست اسلایسر ویژوال داره. خب بخشی که اوتو کرییت موبایل لیاوت داره که خب بخشی که با موبایلت میتونه کامل خودش اوکی کنه. with DAX queries with copilot. بچه ما با کوپایلوت دسترسی نداریم پس من ازشون رد میشم. و ویژوال کلکولیشن داره که خودی یکی از گزینه‌های خیلی فوق‌العاده است. بخشی هم که TMDL view بخش تابیولار مدلشه. تابیولار مدلی که شما میتونید ازش استفاده بکنید. نمای TMD دیدگاه جدیدی برای مدل داده‌ای در پاور بی آی. اون بخش تابیولار مدل که میتونید تیکشو بزنید ازش استفاده بکنید و استفاده از درایورهای ODBC نصب شده توسط کاربر امکان میده که از درایورهای نصب شده شما به راحتی استفاده بکنید. بخش بعدی سیو اند ریکاوریه که بهت میگه هر چند دقیقه ریکاوری بشه، سیو بشه و مسیرش. ریپورتینگ ستینگه که خب آپشناش کاملا مشخصه. ویژوال آپشن، سلکشن ویژوال ها، اسیبیلیتی، پن alignment، format pan manager، استارتاپ آپشن و کوپایلوت هم که ما بهش دسترسی نداریم.